به تک تک عزیزان. امیدوارم این پرستش عالی با اینکه یه وقفه‌ای نه چندان کوتاه توش بود، ولی مطمئنم که قلب‌های شما رو آماده کرده که بسرای نیکوی کلام خدا در این زمین‌های آماده پاشیده باشه. آمین. بسیار خوشحال هستم که همراه ما هستین عزیزان، نه تنها عزیزانی که در این ساختمون هستن، بلکه عزیزانی که در هر مکانی در زمانهای دیگه دارن با ما همراه هستن، تماس برقرار میکنن. مطمئنم افرادی هستن که با ما پرستش کردن و همینطور الان همراه ما دارن کلام خدا رو میشنون. آمین که برکت باشه. حقیقتا امروز داشتم به پاستور میگفتم اصلا خودمو و پیام خدا رو، پیام امروزو مثل یه قطره میدونم در برابر اقیانوس بزرگی که پیام ادونت برای ما داره، مفاهیمی که پشت این فصل انتظاره، پشت این دوران ادونته. ما در این هفته وارد شکوهمندترین عزیزان واقعی تاریخی شدیم. میدونستین؟ هفته اول ادونت ما مسیحیان توجه خاصی به این تاریخ خاص داریم، چون ریشه ایمانمون، بنیاد ایمانمون در این تاریخ نهاده شده، کاشته شده. تاریخی که واقعی حیاتی و عجیب تولد عیسی مسیح بنا به رأی اراده خداوند در آن به انجام رسید، که پسر خدا جسم گردید، در زمان و مکان زندگی کرد، نه فقط زندگی کرد بلکه تأثیر خیلی عمیق، تأثیر خیلی بسزایی در تاریخ بشریت به جا گذاشت. فصل ادونت به ما یادآوری میکنه که خدا آسیب پذیر شد، خدا انسان شد و در میان ما آدمیان خیمه زد. پیام شگفت‌انگیز ادونت پیامی پر از رمز و رازه و به ما یادآوری میکنه عزیزان که خدایی که ما میپرستیم خدای فلاسفه و ادیان مختلف نیست، خدایی نیست که با خلقت نیکوی خودش بیگانه باشه، جدا باشه، خدایی نیست که مبرا و منزه از تأثیر پذیری باشه، خدایی نیست که فرمان بده به خاطر پیامبرانی که فرستادم منو باور کنید و اگه اعمال صالحه انجام بدین روزی در دنیای نادیده احتمالاً شاید انشالله مورد مغفرت و آمرزش خداوند قرار بگیرید. خدای ما خدای کتاب مقدس عزیزان خدایی هست که در بستر تاریخ خودشو آشکار کرد، خدای ابراهیم، خدای اسحاق، خدای یعقوب، خدایی که تحت تأثیر درد، رنج و مسکنت بنی بشر قرار گرفت. باور میکنین عزیزان دوران ادونت یعنی وارد شدن به یک دنیا رمز و راز. و چقدر زیبا پولس رسول در رساله اول تیموتائوس باب 3 آیه 16 این سر آسمانی رو، این رمز و رمزگشایی کرده. اینطور میگه: به یقین که راز دینداری چه عظیم است که او در جسم ظاهر شد. روح القدس او را تصدیق کرد. فرشتگان او را دیدند. بر قوم‌ها بشارت داد، موعظه کرد. جهانیان به او ایمان آوردند و با جلال و عظمت به آسمان بالا برده شد. و روزی به همین زودی باز خواهد گشت. در این آیات عزیزان یک دنیا رمز و رازه، اما نه برای آنانی که گرسنه و تشنه حقیقت هستند، نه برای آنانی که پیروان حقیقی عیسی مسیح خداوند هستند. فقط رمز و راز برای کسانیه، حقیقتا با تأسف قلبی میگم، که محکم به نقاب‌های مذاهب خودشون چسبیدن و پر از تأسف هستن. نه تنها راز هست بلکه راز باقی خواهد ماند. آمین که اینطور نباشه.
خدا کسان خود رو میشناسه و گم شده ها رو برای خودش پیدا خواهد کرد. اما برای پیروان حقیقی عیسی مسیح خداوند، فصلی پر از نوره عزیزان، فصلی پر از روشناییه، فصلی پر از وجد و شادیه. آمین که امروز مثل هر دفعه پدر جمیع نورها در نام عیسی مسیح خداوند سیل نور جاری کنه و چشمان دل ما عزیزان، و چشمان قلب ما، و چشمان فهم ما، و چشمان ادراک ما، که نه فقط بی تفاوت از کنار این همه رمز و راز عبور نکنیم، بلکه با مکاشفاتی تازه از دنیایی که ادونت و پیام‌های عالی که به ما معرفی می‌کنه به دست بیاریم. و پیام بسیار امیدبخشه ادوند اینه که عیسی مسیح خداوند، عزیزان این خیلی مسرت بخشه، نه فقط یک بار در جهان خاکی ما آشکار شد، بلکه همچنان خدای پدر توسط روح القدس پسر عزیز و یگانش رو داره به دنیا آشکار میکنه. او فعالانه، عزیزان فعالانه در حال تولدهای مکرره در قلب انسان‌های مشتاق و تشنه حقیقت. اما این پادشاه، این شاه شاهان به چه کسانی خودشو افشا می‌کنه؟ بر چه کسانی خودشو برملا می‌کنه؟ او در کدامین قلبی دوباره با فروتنی تمام خیمه می‌زنه؟ کلام خدا خیلی زیبا به این اشاره میکنه. نکات خیلی زیادیه، آیه های خیلی زیادیه، فقط امروز این تو قلبم بود که بگم. در متی باب 5 آیه 3 میگه خوشا به حال مسکینان در روح، زیرا پادشاهی آسمان از آن ایشان خواهد بود. فقیران در روح عزیزان، چه کسانی هستن؟ چه کسی مسکین در روحه؟ کسی که خودمحوری و منیت خودشو به شناخت پی برده، ریشه گناه که در او آشکار شده به وسیله روح القدس و میدونه انقدر گناه فجیه و غیر قابل حل با مسائل و تلاش‌های انسانی که نیاز به یه قدرتی مافوق و طبیعه داره. کسی مسکین در روح عزیزان که میدونه سزای گناه محکومیته و هیچ بهایی اون نمیتونه بپردازه. او بدون عیسی مسیح در خطاها و گناهای خودش مرده بیش نیست و این مرض گناهو هیچ کس، هیچ چیزی مثل خون گرانبهای عیسی مسیح نمیتونه پاک کنه. مسکین در روح میدونه که فقط با امداد روح القدسه که میتونه این مشکل فجیع گناه ریشه‌اش از زندگی او برداشته بشه. کسی که مسکین در روح، خداوند او رو به اون سمتی میبره که متوجه میشه عزیزان که گناه چه تیشه‌ای به ریشه انسان زده. گناه یه چیز معمولی نیست که بتونی همینجوری حلش کنی، بلکه کسی که در گناه زندگی میکنه و ریشه گناه در اوست، روح و روان او برای همیشه مرده است و جدایی کامل، شکاف کامل بین او و خدا پیش اومده. چون گناه عزیزان فقط یک اشتباه نیست که به وسیله نمونه های خوب بتونیم او رو تصحیح کنیم. گناه یک جهالت نیست، یک بی‌حکمتی نیست که بتونیم با تحصیلات و به دست آوردن حکمت‌ها و هوشیاری‌های انسانی بتونیم او رو اصلاح کنیم. چقدر زیبا در اول قرنتیان پولس میگه حکمت حکما رو خداوند باطل می‌کنه و فهم فهمان این دنیا رو نابود می‌کنه. گناه فراموش کردن اعمال صالحه نیست که با قضاهای حاجت
بخوای او رو جبران کنی، که خود من بارها و بارها میکردم. از اون گناه، یک خطا در عقاید ما نیست که آن رو بخوایم توضیح بدیم، توجیه کنیم. در کتاب رومیان باب 6 آیه 23 میگه مزد گناه تنها و تنها مرگه، اما عطای خداوند ما، هدیه خداوند ما در عیسی مسیح حیات جاویده. او خودش کفاره گناهان ما شد، نه فقط گناهان ما بلکه گناهان تمامیت بشر. آمین. بدون عیسی مسیح از اون شاید همه ما تجربه کردیم سرخوشی‌های مقطعی داشته باشیم، یه چیزهای کوچیکی که فقط مسکن باشه، سر ما رو گرم کنه. ولی بدون عیسی مسیح هممون این تجربه رو کردیم، انگار یه حفره عمیق در قلب ماست، یه خلای عظیم در قلب ماست که با هیچ سرخوشی، با هیچ لذت‌های زودگذری نمیتونیم این حفره رو، این خلا رو پر کنیم. تنها و تنها پذیرش کار عیسی مسیحی که در جلجتا انجام شد. دعا میکنم عزیزان که امروز این خدا رو به وسیله عیسی مسیح باش در اتحاد قرار بگیرین، که پر از لذت و خوشی حقیقیه، که هیچ چیزی به اون نمیرسه، و فقط به وسیله سپردن قلبمون به عیسی مسیح از تمامی این سرخوشی ها و لذت های مقطعی میتونیم ببریم. کاش امروز عزیزان، همین امروز، چون امروز روز نجاته، امروز ما فقط فرصت داریم که یه بله جاودانی به این محبت خدای محبت عیسی مسیح خداوند بگیم، که سرنوشت خودمونو ای خداوند تحت تأثیر قرار بدیم. ای خدای عالی، میدونم که با روح قدوست امروز حرکت میکنی در قلبهای حقجو، در قلبهایی که تشنه و گرسنه حقیقتن، در قلبهایی که روح قدوس الهی زشتی و فجی بودن گناه رو نشون میده، تا هرچه بیشتر زیبایی و درخشش این خبر خوش بیشتر نمود پیدا کنه. آمین. اما عزیزم میگم یه دریای بیکرانه، واقعا من نمیدونم از کدوم سمتش بخوام صحبت کنم، اما عزیزم پیام دیگه یه فصل ادونت که به فصل انتظار هم گفته میشه، انتظار برای آمدن ثانوی عیسی مسیح خداونده. ما در این چند هفته این فرصت رو داریم، نه فقط قبل از میلاد بلکه قبل از ایام پنتیکاست هم کلیسا وارد یه دوران آمادگی میشه که تفتیش معبد جانهای ماست، که در نهایت این تفتیش به توبه، اعتراف و بازگشت باید بیانجامه. باشه که در این روزهای مبارک دعای قلب تک تک ما دعای داوود باشه، که در مزمور 139 آیه 23 چقدر زیبا میگه ای خدا مرا تفتیش کن، دل مرا تفتیش کن، دل مرا بشناس، مرا بیازما. عزیزم ما خودمون نمیدونیم، واقعا دل انسان بسیار مریضه و بسیار فریبکاره، نمیدونه در قلبش چیه. حتی داوود که مرد موافق دل خدا بود، اینطور در حضور خدا با عجز دعا میکرد ای خدا مرا تفتیش کن، دل مرا بشناس، مرا بیازما، فکرای مرا بدان. چه فکراییه؟ آیا فکرای من تو را لذیذ میآید؟ یا هر لحظه فکرای من باعث میشه که تو رو تو برگردونی؟ ببین ای خداوند، تو ببین با اون چشمای آتشگونت، با اون چشمای نافذت، ببین آیا راه فسادی در من هست، و مرا به طریقهای جاودانی هدایت کن. چرا ما باید این دوران رو بگذرونیم عزیزان؟ زیرا در اشعیا باب 57 آیه 7 دوباره اشاره میکنه، میگه خدایی که قدوسه، خدایی که در مکانهای عالی و رفیع ساکنه، اما مشتاقه عزیزان، خدای ما مشتاقه در دلهای فروتن، متواضع و توبه‌کار دوباره و دوباره مسکن گزینه. چرا؟ چون میخواد دلهای ما رو
روح و روان ما رو برای آمدن ثانوی عیسی مسیح خداوند آماده کنه. ما به عنوان کلیسا نیاز داریم عزیزان به چنین سیر و سلوک روحانی در این فصل خاص که ما داریم به پیشواز میلاد عیسی مسیح خداوندمون میریم. چرا که عیسی مسیح خداوند دوباره باز خواهد گشت. این امید مبارک، این امید پایدار و استوار دوباره باز خواهد گشت. تمامی رویدادهایی که میبینید، تمامی تحولاتی که میبینید، حول و حوش زندگی ما داره میانجامه، در دنیای کنونی ما داره دیده میشه. این همه تغییر و تحولات از اون به خصوص در این دو سال آخر، صدای ناقوس بازگشت عیسی مسیح خداوندمون رو داره به صدا در میاره. 1845 بار در کل کتاب مقدس داره به بازگشت خداوند اشاره میکنه. 318 بار فقط در عهد جدید داره جهت میده، اشاره میکنه، تکرار میکنه که عیسی مسیح خداوند داره بازگشت میکنه. برای هر 25 آیه 10 آیه داره به بازگشت خداوند ما عیسی مسیح اشاره میکنه. او دوباره باز خواهد گشت. 2000 سال پیش اومد مثل بره‌ای که گناه جهان رو برداشت. 2000 سال پیش عزیزان اومد تا با شرم و عریانی روی صلیب گناه‌های ما رو به خودش جذب کنه. 2000 سال پیش اومد و همه ایستادن و او رو داوری کردن و او دوباره باز خواهد گشت. ولی این بار مثل شیری از قبیله یهودا با عظمت، شکوه، قدرت، جلال باز خواهد گشت. عزیزان نمیدونم چقدر شور و شعف داری. او باز خواهد گشت و همه در برابر او خواهند ایستاد و او بر همه دنیا حکومت خواهد کرد. ارمیا میگه حکومت او را، سلطنت او را انتهایی نخواهد بود. او بر خواهد گشت. و این همه حقیقتی که کلام خدا داره میگه از انکار ناپذیره. اما نقطه عطف پیام امروز اینه که خیلی موانع در زندگی ما، در قلبهای ما وجود داره که قلبهای ما رو سخت میکنه. برای همین نمیتونیم باور کنیم، نمیتونیم انقدر این پیام برامون عینی باشه، نمیتونیم. دلمون میخواد، روح راغبه عزیزان، روح راغبه، اما جسم ناتوانه. این موانع چیه که نمیذاره بازگشت خداوندمون و این امید پایدار و استوار رو خیلی روشن‌تر ببینیم؟ این موانع اسمش اعمال جسمه که کلام خدا در چند جاهای گوناگون به اون اشاره کرده. عدم بخشش، تلخی، آزردگی، کینه، خشم، حسد، ناباوری، بی‌ایمانی، ناامیدی، این همه عزیزان خیلی بیشتره. مثل زنجیرهای شرارت میمونه، گره‌های یوغی میمونه که دست و پای انسان تازه رو بسته و اجازه نمیده کلیسای خداوند مثل باکره‌های دانا در آزادی، رهایی، هوشیاری و بیداری برای بازگشت خداوندش آماده باشه. اشعیا باب 58 آیه 6 میگه مگر روزی که من میپسندم این نیست؟ سوال میکنه. مگر روزی که من میپسندم این نیست که هر بندهای شرارت رو بگشایید و گره های یوغ را باز کنید و مظلومان را آزاد کنید و هر یوغ را بشکنید. از این مظلوم کیه؟ این کسی که بندهای شرارت تو این دنیا تا
اومدن مسیح هر از گاهی به دست و پای ما میچسبه. کیه؟ من و تو هستیم عزیزان. کلام خدا مسیحیت نمیگه روزه بگی که تو به کمال برسی، قدیس بشی یا ثواب کنی. تو عالی هستی عزیزان، ولی ما در معرض این دنیای سقوط کرده هستیم و دائما احتیاج داریم برای تفتیش قلبامون. بر طبق اشعیا 58 آیه 6، روزه گرفتن تنها راه رهایی از این زنجیرهای شرارت و یوغها و گره هایی که ما رو تو خودش میبنده، که اسمش چیه؟ اعمال جسم. اگر ما در این ایام با روزه طبیعت کهنه رو زبونش کنیم، پایین بیاریم، نه برای اینکه ثوابه، نه برای اینکه قدیس بشیم عزیزان، برای اینکه این طبیعت کهنه حرف اول رو نزنه و با دعا و با کلام و با مشارکت با مقدسین انسان کهنه، خلقت تازه رو تغذیهش کنیم، بیداری و نور و روشنایی توی کلیسا خواهد اومد. یادتونه چراغ‌های قدیمی فتیله‌ای برق‌های موقع می‌رفت، مخصوصا تو زمانی که مراد برقی بود چقدر من هرس می‌خوردم. یادتونه همون موقع برق می‌رفت و همه ما چراغ فتیله داشتیم. اول که روشنش می‌کردیم چقدر نور داشت، چقدر این شیشه بلورین شفاف بود، ولی بعد از یه مدتی که کار می‌کرد دود می‌گرفت این شیشه رو، نیست کدر میشد. یادمه چقدر باید مادرم مخصوصا خیلی تمیز بود، خیلی وسواس داشت، باید چقدر اینو میسابید تا دوباره این شیشه چی بشه؟ بلورین و شفاف بشه. انسان نجات یافته، انسانی که تولد تازه داره، همونقدر که ظرفیت داره در اعمال جسم غرق بشه و گم بشه، همونقدر هم ظرفیت داره عزیزان، توانایی داره که انعکاس نور مسیح در این دنیای ظلمت باشه. و خدا مشتاقه که در این فصل انتظار که برای جشن میلاد داریم خودمون رو آماده میکنیم، اونطور که در خور شایسته این شاه شاهانه و در روح و راستی او رو بپرستیم با قلب‌های پاک و لباسی که در تن ما سفیده، عروسی که آماده عیسی مسیحه، اینطور او رو بپرستیم روز 25 و همینطور برای بازگشت خداوندمون با دعا و روزه از یه دوش روحانی بگیریم. آمین. با آب پاک کلام خدا تا اون سیاه فامیه ما انسانهای کهنه، اون طبیعت کهنه به سفیدی برف بشه. باور میکنین؟ تا اون جدارهای دود گرفته قلب و روح و روان ما یک بار دیگه به امداد روح القدس و با همکاری خودمون پاک بشه، تا عروس مسیح جمیل و زیبا از مستعد درخشیدن در این دنیای ظلمت بشه. متی باب 5 آیه 14 یه قسمتی میگه من نور عالمم، عیسی مسیح، بعد میگه شما نور عالمی. اصلا چقدر تشبیه زیبایی، ما رو با خودش یک کرده. من نور عالمم، شما نور عالمین. بعد تو آیه 16 میگه بگذارید که نور شما بر مردم بتابد، تا اعمال نیکوی شما را دیده پدر مرا تمجید کند. از اون میخوام این همش این ور نگاه میکنم بگذارید. این واژه، این کلمه خیلی قابل تعمقه، خیلی قابل توجه است، انگار تماما به من و تو وابسته است. بگذارید، درست خدا فاعله، درست خدا کننده کاره، درسته که خدا بر حسب رضامندی خودش هم اراده هم فعل رو در ما به وجود میاره، اما ما هم سهمی داریم عزیزان. چطور ما میتونیم بگذاریم؟ به وسیله که روزه و دعا خودمون رو در وضعیتی میذاریم که خدا بتونه در قلب‌های ما کار کنه. آمین.
باز هم چطوری عزیزان، چطور روزه میتونه در قلب های ما کار کنه؟ خیلی ساده است. هفته پیشم پاستور خیلی زیبا اشاره کرد، واقعا دعوتتون میکنم و تشویقتون میکنم که این موعظه رو یه بار دیگه گوش کنین. البته من یه قسمت میخوام برعکسش رو بگم. گیاه و انسان در دنیای فیزیکی ما وقتی بهش غذا نرسه چی میشه؟ میمیره دیگه، جونش در میاد، درسته عزیزان؟ انسان کهنه وقتی غذا بهش نرسه چی میشه؟ بعد انسان تازه در اون دوران آمادگی وقتی روزه میگیره غذا به انسان کهنه نمیرسه، ولی دعا میکنی در حضور خدا وقت میذاری چی میشه؟ انسان تازه جون میگیره، تغذیه میشه. باور میکنین؟ من میدونم برای خیلی ها شاید این مسائل روحانی یکم بغرنج باشه. من سعی میکنم بازم با یه داستانی شاید کودکانه یکم این مسائل ساده تر باشه. داستان اینه که شخصی بود که دو تا سگ داشت، یه سگ سیاه یه سگ سفید، و با این دو تا سگ یه دهکده رو سرکیسه کرده بود. چطوری؟ هر روز میرفت تو دهکده این دو تا سگ رو مینداخت به جون هم دیگه. ولی روند کار این بود، هر دفعه که شرط بندی سر هر سگی که میکرد اون سگ برنده میشد. یعنی اگه بر سر سگ سفید شرط بندی میکرد، سگ سفید برنده میشد. اگه بر سر سگ سیاه شرط بندی میکرد، سگ سیاه برنده میشد. اینطور شد که دهکده دیگه داشت خالی میشد از هر چی که داشت، چون دهکده همه افراد میباختن و این آقا با دوتا سگش میبرد. یه روزی که دیگه حسابی کیسهش پر شده بود، خواست دهکده رو ترک کنه. افراد به دست و پاش افتادن، ازش خواهش کردن، گفتن یه رازی اونجاست، یه سری تو داری، اقلا کیسه تو که پر کردی، این راز تو به ما بگو. گفت خیلی ساده، از همچی رازی هم نیست. از روز قبل که میخوام شرط بندی کنم سر سگ سفید، سگ سفید و حسابی تغذیهش میکنم، بهش میرسم، سگ سیاه رو گرسنه نگه میدارم، در نتیجه سگ سفید برنده میشه. وقتی میخوام سر سگ سیاه شرط بندی کنم چیکار میکنم؟ سگ سیاه رو حسابی بهش میرسم، سرخوشی های مقطعی. داستان فوق از آن شباهت خیلی زیادی به زندگی روحانی ما داره. سوالی که اینجا مطرح میشه، کدوم یک رو ما غذا میدیم؟ کدوم سگ رو با تغذیه روحانی فربش میکنیم؟ کدوم سگ حرف اول رو در زندگی ما میزنه؟ کدوم یکی از این دوتا فربه تره، قوی تره و بیشتر برنده میشه؟ آمین. ما به فیض خدا سعی میکنیم این دوران ادونت با پیامهایی که پیام آوران میارن، این فلسفه روزه در مسیحیت، در هفته های آینده، همینطور در جلسه خواهران، امیدوارم در جلسه برادران بیشتر جا بیفته. واقعا در این وقت محدود نمیشه بیشتر از این بازش کرد. فقط باشه که حقیقتا در این هفته ای که در پیش داریم، فقط اگه هیچ کدومو الان با قلبتون حرف نزده، فقط آیه‌ای که در مزمور 139 آیه 23 رو بردارین که خداوند دل من رو تفتیش کن، دل من رو بیازما، دل من رو بشناس، من رو بیازما، فکرای من رو بدان و ببین که آیا در من راه فساد است، و من رو به طریق جاودانی هدایت کن. و هر دفعه که من این آیه رو میخونم یاد مادر بزرگم میافتم. وقتی میخواست پلو درست کنه، یه سینیای روحی بود قدیمی، این برنج رو پیمونه میکرد میریخت تو سینی روحی و نمیدونم هی اینجوری میکرد تو آفتاب. یادتونه؟ نمیدونم تجربه دارین؟ میبرد زیر نور و من بچه بودم، کنجکاو بودم برای این چیزا که این چرا داره. خب برنج رو بریز تو قابلمه
آبم بریز روش دیگه. میگفت نه، این برنج فضل موشایی توشه که باید زیر نور پیداش کنم و در بیارم. عزیزان بذاریم در این هفته دلهای خودمونو مثل اون سینی روحی، مثل اون برنج، در واقع مثل برنج سینی روحی رو تصور کنیم، مذبح دعای ماست. دلهای خودمونو مثل اون برنج ها در اون مذبح دعامون بریزیم، ببینیم آیا فضل موشی اونجا هست. مسیح در حال آمدن به جهان خودشه و عزیزان این یک حس خیلی فوریت باید برای کلیسای محلی ما و کلیساها در جهان ایجاد کنه. مسیح در حال آمدن به جهان خودشه و این باید یک حس فوریت برای کلیسا ایجاد کنه، چون روزی چندین نفر به سوی هلاکت میرن بدون اینکه نجات رو دریافت کنن. این آمادگی نه فقط قلب‌های ما رو پاک میکنه، مثل یک عروسی آماده برای عیسی مسیح، پاک و جمیل، خالی از هر سیاه‌فامی، هر کدورتی که در قلب ماست آماده باشیم، بلکه یک برانگیختگی در ما ایجاد میکنه برای اینکه با آرزوی قلب خدا یک بشیم برای نجات گم شده ها و این رویای خدا رو که نجات گم شده هاست. عزیزان در این دعا و روزه، در این تفتیش قلب ها قول میدم، بارها من تجربه کردم، خیلی واضح تر و روشن تر میبینیم نه فقط رویای خدا رو برای گم شده ها، بلکه رویای خدا رو برای تک تک زندگی های شخصیمون. در این لحظه آخر که این پیام ادامه خواهد داشت، فقط امیدم اینه که این کلام قدری برای شما آشکار شده باشه و هر کلامی که آشکار میشه به قوت روح القدس برای کلیسا همیشه و همیشه یک دعوتی رو به همراه داره. در آخرین کتاب مکاشفه، آخرین کتاب کتاب مقدس که اسمش مکاشفه است و آخرین فصل کتاب مکاشفه، یک دعوت و یک دعای پر از عظمته عزیزان، نه فقط برای گم شده ها بلکه برای کلیسای خداوند. در فصل 22 آیه 17 روح و عروس میگوید بیا، و هر که میشنود بگوید بیا، و هر که تشنه باشد بیاید، که از آب حیات بی قیمت بنوشد. بازم تشویقتون میکنم هفته گذشته موعظه پاستور رو گوش بدین که اسمش سرچشمه آب حیات بود و این یه دعوت بلند و عالیه. عزیزان از طرف روح القدس و عروس که کلیسای خداوند باشه به دنیا، به هر کسی که داره میشنوه که هنوز عیسی مسیح خداوند رو در قلب خودش نپذیرفته، عیسی مسیح خداوند به وسیله کلیسا که روح القدس و عروسه که روح القدس در روز زندگی میکنه، این دعوت رو از دنیا داره میکنه، از کسی که داره میشنوه، عزیزان بیا، بیا به سمت این سرچشمه آب حیات و خودت بچش و ببین خداوند در عیسی مسیح چقدر نیکوه. و همینطور این دعوت از طرف روح القدس به کلیسای خداونده، به عروس عیسی مسیحه که با امید، با شادی، با سرسپردگی خودمونو بسپاریم به این دوران آمادگی. آمین. با دعا و روزه با هم دیگه همراه باشیم، کسی نکنه باز مانده بشه در این روبوده شدن. ما همه با هم عزیزان با همراهی هم دیگه این دوران رو طی می‌کنیم که هیچ کس باز مانده نشه، بلکه همه با هم در ابرها با خداوندمون روبوده بشیم. آمین. چشمای خودمون رو می‌بندیم در این لحظات آخر و از پاستور کلیسا دعوت می‌کنم در این هفته اول ادونت برای این دعا، برای این دعوت، برای کلیسا و
و برای دنیایی که بدون مسیح میتونم بگم واقعا داره مردگی میکنه نه زندگی، در این لحظه دعا کنه و کلیسا رو به دستای عیسی مسیح بسپره و همینطور قوت رو در نام عیسی مسیح بر تک تک ما اعلام کنه. از این روزه خیلی سخته، میدونم برای منم خیلی سخته، ولی باور کنین الان یادم اومد مثل اون صخره نوردیه، وقتی خودتو میکشی بالا میبری، از اون بالا عزیزان چیزهایی رو خواهی دید که وقتی اون پایین بودی نمیدیدی. وقتی بالا میری یه اقیانوس رو میبینی، مناظری میبینی که اصلا پایین بودی نمیدیدی. روزه این کار رو میکنه عزیزان، آمدن عیسی مسیح رو برای ما پررنگتر میکنه، واضحتر میکنه. پاستور عزیز، همینطور که در حال دعا هستیم اجازه میدیم که این دعا وارد قلب‌های ما بشه. یا عیسی مسیح، مرسی که در این جلسه ما حضور داری خداوند. مرسی این کلامی که امروز هم شنیدیم خداوند برای اینه که ما خودمون رو آماده کنیم مثل یهودا نباشیم خداوند. زمانی که آمدی در این دنیا کلام تو میگه خواستان تو را اصلا نپذیرفتن، تصور نداشتن که تو اون پادشاهی هستی که آمدی که دنیا رو نجات بدی. و مرسی خداوند با این پیام میخوای خودمون رو آماده کنیم، قلبای خودمون رو آماده کنیم خداوند. همینطور مزمور 139 گفته که بیا و من رو بیازمون، ببین چه چیزایی در من هست. خداوند بعضی وقت ما نمیدونیم، ما فکر میکنیم همه چی اوکیه، فقط زمانی که وقتش رو میذاریم برای تو، میام جلو نور تو خداوند، اینجا خیلی چیزای آشکار میشه. الان روح القدس احتیاج واقعا به کمک تو داریم خداوند. دستای تک تک ما رو بگیر خداوند، ببر پیش اون عیسی که نور این جهانه، هدایت کن که به این چشمه‌ای بیاییم خداوند، که خداوند اینجا چیزایی که احتیاج دریافت کنیم. دعا میکنم خداوند برم قدرت رو بده، زمانی که تو میگی که روزه بگیریم در یک روز و دو روز ها، باقیم با قدرت تو رو برس انجام بدیم، نه اینطوری با زور با فشار باشه. و که کمک کن روح القدس که در این زمان کلیسای آلفا اومگاست و کلیسای دیگه هم هستن در این جهان، واقعا این پیام رو بشنون که خودمون آماده کنیم برای آمدن تو. تو تک تک قلبان رو تکسر کنیم و این اشتیاق رو روشن کنیم، این جدیتی در ما روشن کن که واقعا بتونیم خودمون وقت رو برای تو بذاریم. تو چند بار خودمون در انجیلای خودتون جا خوشیار دادی خودمون، موزد باشیم موزد باشیم بگه تو زمانی که تو از زمانی که از انتظار رو نداری بای خطا خدمی خدا انتقلشون رو تک بساز، این فیض رو بده تک فیض رو بده تک تک این بده تک خدمی که بتونی این زمانه تا این جشن میلاد مسیح میلاد مسیح رو اماده کنی. هدایت دست نداریم از قد مشغول شدن کار دوباره خودمون بچرخیم، که ما رو هدایت کن رو قدس، که بگیم جلویش از سرچشمه جلوی نور که خداوند آزاد بشیم از هر نقطه‌ای هست، نقطه‌هایی هست، فکرهایی هست، تصویرهای اشتباه، رفتارهای اشتباه است. اینو دعا میکنیم مطمئن هستم رو قدس دعای ما رو میشنوی و جواب خواهی داد. تک تک عزیزان رو برکت میدم خداوند، که منم جزش هستم که روی تو ما رو هدایت کنی. اینو دعا میکنی در نام تو عیسی مسیح.